سلام. موضوع یک دنیا این روزها برخورد با اپیدمی کرونا است. اما وقتی به ایران میرسه سوال اول اینه که اصلا وضعیت این اپیدمی در ایران چطوره؟ برای پاسخ به این سوال اگر شما به تریبون‌های رسمی مراجعه کنید با روایت‌های مختلفی مواجه میشید. روایت اول مال شخص اول نظام یعنی سید علی خامنه است که توی این ماجرا هر از چندگاهی از یک گوشه دنجی یک پیامی پرتاب میکنه. دشمنانی هم دشمنان جنی هم دشمنان انسی وجود دارند و اینها به هم کمک هم میکنند. سیستم های اطلاعاتی خیلی از کشورها علیه ما با هم دیگه همکاری میکنن. چی میگه این؟ دشمنان جنی؟ همکاری با سیستم های اطلاعاتی؟ ببین اگر زدی رفتی فضا تا برنگشتی زمین سخنرانی نکن. تو اوج فاجعه کرونا که همه دنبال پاسخهای علمی میگردن این تو فاز جن و عوالم ماوراءالطبیعه است. حالا ببینیم که تو این حالتش کرونا رو این چی میبینه؟ شما آمریکایی ها متهمید به اینکه این ویروس رو شما تولید کردید. چون گفته میشه که یک بخش برای ایران بالخصوص تولید شده است با استفاده از آشنایی‌های ژنتیک ایرانی که از وسایل مختلفی به دست آوردند، یک بخشی رو برای ایران درست کردن. مثل اینکه این از ترس کرونا رفته توی سوراخ موش درم از پشت بسته، خودش هم از همه دنیا قطع کرده، شبکه و ماهواره هم نداره. نمیدونه بقیه توی دنیا راجع به این بیماری چی دارن میگن. حداقل رسانه‌های خودتو نگاه کن. اما اینکه اومدن بر اساس ژنوم ایرانی‌ها طراحی کرده باشن، اینجا چند تا سوال ایجاد میشه. یکی اینکه اول ژنوم ایرانی چیه؟ منظورتون از ایرانی کیه؟ چون ایران یک نشنالیتیه که خودش رو جمع کنه میگه 12 تا 15 تا کشور رو هم چسبوندی. بله. اقوام متفاوت. دقیقاً اگه بخوام جدا کنیم هر کدوم یک کشورم واسه خودشون. با ژن مختلف. یعنی ما تنوع ژنیمون بسیار بالاست. خیلی بالاست، هتروژنه. پس بنابراین ما نمیتونیم بگیم که یک وحدت نژادی در واقع راجع به یک رسپتور خاص تو سلولی پیدا کنیم که بقیه جای دنیا نداشته باشن. کما اینکه دیدیم خیلی از کشورهای دنیا هم آلوده شدن. بله. نه فقط مثلا من تنها قسمتی رو که میتونم با احتمال بالا ردش کنم، با احتمال بالا ردش کنم این که به صورت اختصاصی مخصوص ژنوم ایرانی ها رو میشه با درجه بالا ردش کرد. ببین وقتی آدم میخواد یک اظهار نظر علمی بکنه یا میره خودش قبلش مطالعه میکنه یا اینکه حداقل با 2 تا کارشناس سرش صحبت میکنه. تو ناسلامتی سر این نظامی حداقل حرفات رو باید با مقامات خودت هماهنگ کنی. خیلی از این رسانه ها خیلی سعی دارن کووید 19 رو به 2 قسمت تقسیم بکنن. کووید 19 ایرانی، کووید 19 جهانی. یعنی ما یک کووید 19 دیگه داریم، یک کووید 19 هم تو دنیا هست. در صورتی که این هم کووید 19 که در چین بوده و همه جا هست، تو ایران هم هست. علی خامنه، موضوع کرونا یه موضوع علمیه. وقتی سوادش رو نداری، روزه ژنتیک نخون. حالا وقتی یه همچین موجودی میشه رئیس مملکت برای مقابله با بحران کرونا، ببینیم از مغز نداشتش چی تراوش میکنه. حضرت آیت الله خامنه‌ای فرمانده معظم کل قوا با صدور فرمانی به سردار سرلشکر باقری در زمینه مقابله با ویروس کرونا بر لزوم سازماندهی این خدمات در قالب یک قرارگاه بهداشتی و درمانی تاکید و خاطرنشان کردند این اقدام با توجه به قرائنی که احتمال حمله بیولوژیکی بودن این رویداد رو مطرح کرده میتونه جنبه رزمایش دفاع بیولوژیک هم داشته و بر اقتدار و توان ملی بیافزاید. آقا دیگه با این فرمان تیر خلاص رو به کرونا شلیک کرد. یعنی یه قرارگاه بهداشتی میزنی، یه رزمایش بیولوژیک هم میری، کرونا رگ به رگ میشه، با ماهام برمیگرده چین دیگه پشت سرش هم نگاه نمیکنه. یه نگاهی به این کارنوال ببخشید رزمایش بیولوژیک میندازیم تا ببینیم که کرونا داره چی میکشه از دست اینا. رزمایش دفاع بیولوژیک و عملیات پاکسازی محیطی مجموعی نیروی زمینی زندان شما در سپاه پاسداران انقلاب اسلامی و عزیز مستضعفین ما کرونا را شکست می‌دهیم. مجموعه خدایان سپاه بسیط امام حسین لشکر 3 در حال عبور از جایگاه هستند. همه عزممان را جذب کردیم تا این ویروس منحوس را شکست دهیم. اینطوری میخوای کرونا رو شکست بدی؟ تو همه جای دنیا دارن زور میزنن که یک جور خیابونا رو خلوت کنن که جلوی شیوع ویروس رو بگیرن. اینا رفتن کارنوال رو انداختن، همه رو جمع کردن که چی؟
بیاین ببینین بسیج و سپاه دارن رژه میرن. اینم رزمایش بیولوژیکشون. یعنی این همه جیپ لند کروز ردیف کردی که کرونا رو بترسونی؟ حالا آژیر دیگه واسه چی میکشی؟ مگه کرونا گرازه که میخوای با این سر صدا بیرونش کنی؟ با یه آب صابون میشه کرونا رو شست، ولی این میزان جهل و بلاهت رو با اسید سولفوریک هم نمیشه شست. ببین مردم رزمایش بیولوژیک نمیخوان. به جای اینکه پول رو توی این دلقک بازی‌ها هدر بدید، برید دستکش و لباس حفاظتی کاد درمان رو تامین کنید. وبراكم برحمتي خواسي وبخوا هیچ لینیا او بیمارستانه پرستاری داما و دستکشی پینیا جلی پینیا هیچ پینیا زدی عفونی لینیا والله و بالله متن بو حزمتن بو ملا بس شت فكرن لو كان فزشكانه بينيرن بو بیمارستان جابر دستکشی نکوشی کن لباسی لیکاک لباس لان درا یتری لینیا لبریکن پرستاری لینیا کاس. روایت دوم کرونا در ایران مال جواد ظریفه که میگه مشکل اصلا تو کرونا نیست، مشکل تو تحریماست. فقط به خاطر تحریم دارو و غذاست که کرونا داره تو ایران کار میکنه. کرونا البته یک ویروس عالمگیر است، اما در همه جا به یکسان قربانی نمیگیرد. تحریم ها ظالمانه است، اما کرونا حقیقت این ظلم را بر جهان آشکار کرد. وقتی حق ملتی در دسترسی به دارو، غذا و سایر اقلام بشردوستانه سلب شد، در مقایسه با سایر کشورها در موقعیتی نابرابر و آسیب پذیرتر قرار می‌گیرد. ظریف در حالی همه مشکلات فاجعه کرونا رو گردن تحریم غذا و دارو میندازه که یادش میره باید بره حتما جلوی دهان بقیه وزرا رو هم بگیره که یه وقت سوتی ندن. چون وزیر بهداشت روحانی چند روز بعد از همین پیام ظریف اومد گفت که ما اصلا کمبود دارو نداریم. امسال با همه فشارهای ناشی از تحریم و کمبود درآمدهای ارزی ما هیچ کمبود مهم دارویی در سراسر کشور به لطف خدا و همت همکارانم نداشتیم. حالا اینا هر دو وزیر یک کابینن. به نظر میرسه که اینا نه تنها با هم هماهنگ نیستن، حتی سخنرانی همدیگر هم گوش نمیکنن. چون میگه با وجود تحریم نه تنها کمبود نداریم، تازه میخوایم صادرم بکنیم. رئیس سازمان غذا و داروی وزارت بهداشت هم از افزایش ظرفیت‌های تولید اقلام بهداشتی و دارویی مرتبط با کرونا در کشور خبر داده و گفته در بحث دارو تولید کنندگان داخلی همه داروهای مورد نیاز رو در داخل تولید می‌کنن و اگه لازم باشه صادرات هم خواهیم داشت. ظریف کجاست؟ کی بود دنبال لغو تحریم واسه دارو بود؟ این که الان تو خط صادراته. پس ببین واردات دارو تا به حال مشکلی نبوده. چرا؟ چون دارو اصلا تحریم نیست. تحریم‌های دارویی و مواد غذایی جزو هیچ تحریمی نبوده که حالا اینا بخوان برای راه اندازی کانالی که در این موارد تسهیل کننده امور هست بخوان حالا سر صدا بکنن، تبلیغ بکنن. و ببین آقای محمد جواد، این دیگه نفر خودته. پس خودت هم میدونی که دارو هیچ وقت تحریم نبوده. راهش هم بلدی که چجوری بخری. ایناهاش با این سکس قبلا هم خریدی همین چند ماه پیش. یک مبادله 4 میلیون دلاری از طریق اینستکس انجام شد که از طریق آن ما اقدام به خرید دارو برای یکی از استانها کردیم. پس اینکه الان سینه پهلوی لغو تحریم گرفتی و داری براش همه جا گلو پاره میکنی، برای دوا و درمون مردم نیست، برای گرفتن پول نقد و پر کردن جیب‌های خودتون و باقی اراذل اوباشتونه. والا اگر دردت واقعا دارو و درمان مردم بود، پس چرا پزشکان بدون مرز رو اخراج کردید؟ چند روزی است که خبر اعزام یک تیم 9 نفره از فرانسه به ایران برای کمک به بیماران مبتلا به کرونا در رسانه‌ها شنیده شده. این حضور با عنوان پزشکان بدون مرز صورت گرفته برای آنکه در اصفهان بیمارستان صحرایی بزنند. سوغات اصلیشان هم حدود 40 تخت بیمارستانی بوده.
در گروه اعزامی هیچ متخصص عفونی یا مرتبط با کرونا حضور نداشت. یک پزشک اورژانس و میزان کمی تجهیزات مصرفی که تولید داخل هم دارد. داروی خاص و تحریمی هم نبوده که به کاهش اثرات تحریم کمک کند. اگر نیازی هم داشته باشیم نیروهای مسلح اعلام آمادگی کردن که بیان بیمارستان بزنن، بنابراین هیچ دلیلی وجود نداشت که اینا تشریف داشته باشن و اصل مسئله منتفی شده. نیاز به اینا نداشتیم؟ یک گروه پزشک خیر با هزینه خودشون، امکانات و تخت و بیمارستان خودشون جونشون رو به خطر انداختن که بیان به مردم ایران کمک کنن. بعد تو همینا رو مخراج کردی. همه جای دنیا در به در دنبال یه نفر داوطلب میگردن که به کاد درمانیشون اضافه کنن. حتی شده بهشون آموزش هم میدن که یک کم فشاری که روی کاد درمانیشون هست کم کنن. بعد تو کمک رایگان تیم پزشکی و بیمارستان صحراییشون رو بیرون میکنی؟ چرا این کارو میکنه؟ چون دردش اصلا درمان مردم نیست. مشکلش درز نکردن ابعاد فاجعه‌ای است که بر سر مردم آورده. خب معلومه وقتی اینا بیمارستان بزنن دیگه آمار واقعیشون رو میدن. اینجا که دیگه نمیتونی بری اعتراف اجباری بگیری که طرف بیاد بگه نه 51 روز درگیر ماجرا نبودیم. و اما روایت سوم کرونا در ایران مال شیخ فریه. اگر پای صحبت‌های این بشینی، تصویری که میده اینا الان کرونا رو لوله کردن، وضع مردم توپه، قفسه فروشگاه همه پره، هزاران تخت بیمارستان خالیه داره خاک میخوره، دکتر پرستاران بیکار شدن. خلاصه اگر پروازها ممنوع نبود همه از اروپا و آمریکا صف بسته بودن بیان ایران پناهنده بشن. اینجا خدا رو شکر جزو اون کشورهای ما نیستیم که مواد غذایی 8 تا 10 صبح باشه. هر که 10 صبح به بعد بره فروشگاه دیگه با قفسه‌های خالی مواجه میشه تا فردا صبح. ما الحمدلله 24 ساعت همه فروشگاه‌های بزرگ ما فعالند. از قدیم گفتن خر رو میشه از طویله بیرون آورد، ولی کسی که خودش رو به خریت زده نمیشه از طویله بیرون آورد. روحانی به پر بودن قفس‌های فروشگاه اشاره میکنه، ولی عمدن به خالی بودن سفره‌های مردم اشاره نمیکنه. آخه توی ایران که مشکل اصلی قفسه فروشگاه نیست، مشکل اینه که مردم پول ندارن چیزی از اون فروشگاه‌ها بخرن. ببین من یه چیز بگم، امروز یه ویدیویی یکی از رفیقام فرستاده بود، گفت اینجا ایران آلمانه. مردم وایساده بودن توی هجومی که فروشگاه باشه همینجور بریزن. خب بگو اینو تا من برای جواب دارم. چیزی که داری میگی بابا ریختن اون فروشگاه رو خالی کردن، کارهای این شکلی. میخوام بگم بالاخره شکر خدا مردم ما یه فرهنگی برخوردارن و این آیا به این دلیل هم نیست که مشکل اقتصادی داریم، پول نداریم بریم خرید کنیم؟ نه بالاخره اینجا موجی میپیچه جلوش، نمیداره اون ادامه بده که مردم مشکل اقتصادی دارن، ولی توی شبکه‌های اجتماعی تا دلتون بخواد این درد دل مردم به وفور شنیده میشه. دو روز الان بچه‌ها میگن برام من پنیر بگیریم نمیتونم. من کاسه میشناسم. من کاسه بگیم در مترو میان پلیس آقا جمع کن کجا بریم خونه. تا خونه بریم چی بخوریم؟ همه جا تعطیله بهشون حقوق میدن. ما چی؟ آقا این دولت من یه آدم تصادفی بدبخت چی بخورم؟ سر این مسئولین امر بشنون، مسئولینی که هیچ در فکر ما بدبختان نیستن. خدا وکیلی من امروز روغن نداشتم. یعنی امروز اگر تو خونم روغن داشتم یه غذایی درست می‌کردم. من منبع درآمدم همینه. من نمیتونم تو خونه بمونم نه هیچی. من همونقدر میام کار میکنم، شب میبرم میخورم دوباره میام سر کارم. از هر کی بپرسین اونایی که بیرونن به خاطر خرجی اومدن. خوشگذاری نیومدیم که اینجا. بیشتر به خاطر خرجیه. شغلم دستفروشیه. از هیچ جایی درآمد ندارم. این دولت میگه پول میریزن، پول مشروعی میریزن، کجا ریخته؟ میخوام ببینم من که 100 تومن پول ندارم جیبم، من چیکار کنم؟ تکلیف من چیه؟ میگه این دولت و مسئولین که میگن بیرون نیاید، من دستفروش از کجا باید پولمو تهیه کنم؟ امثال من چیکار کنم؟ امثال من که مثلا دستفروشی میکنن، ما چیکار کنیم؟ پس مشکل این نیست که پنیر توی فروشگاه هست یا نیست. مشکل اینه که شیخ فری کاری کردی که ملت پول ندارن حتی پنیر بخرن. هم توانمندی ما امروز
که هم تخت‌های ما وجود داره، هم آی‌سی‌یوهای ما وجود داره، هم تجهیزات ما وجود داره، آمارش آمار قابل قبول هست. هم کاهش فوتی‌ها و مرگ و میرها که قابل قبول هست، هم و وقتی هم که مقایسه میشه این آمار با آمار کشورهای دیگه، حتی کشورهای اروپایی و غربی، ما شرایط خوبی هست. حالا معلوم میشه اون آمار چاخانی که هر روز اعلام میکنن علتش چیه؟ علتش اینه که میخواد اینجوری پنهانکاری‌های مجرمانه و بی‌عرضگی خودش رو باهاش بپوشونه. خب معلومه وقتی روزانه فقط 6000 تا تست میگیری، اگر 500,000 نفرم مریض باشن، فقط آمار قطع شکونی خودت رو اعلام میکنی. اون که آمار واقعی نیست. اون کشورهای دیگه که میبینی آمارشون بالاست، علتش اینه که دارن گسترده تست میگیرن، روزی بالای 70,000 تا تست. اون که از 500,000 نفر 70,000 تا تست میگیره، داره تصویر واقعی تری از بحران میده، نه تو که روزی 6,000 تا تست میگیری. به حمدالله تا امروز ما کمبود تخت نداشتیم، کمبود پرستار نداشتیم، کمبود پزشک نداشتیم. حتی در بخش‌های مراقبت‌های ویژه در اکثر شهرها و استان‌های ما بخش اضافی داریم. یعنی من دیروز در مشهدی که یه مقدار ما نگران بودیم در این ایام، خب اونجا معلوم شد که 60% تخت بیمارستانی ما خالی است در شهر مشهد و 30% بخش مراقبت ویژه ما تختاش خالی است. گفت مشهد. بذارید پاسخ نماینده مجلس خودشون از مشهد رو براتون بخونم که اینطوری میگه: در حال حاضر مد شده هنگامی که بیمار به مراکز درمانی مراجعه میکنه، ابتدا بهش میگن بیمار نیستی برگرد خونه. اگر هم بیماریش ثابت بشه، بهش میگن برگرد خونه، اونجا خودت رو قرنطینه کن. طبیعیه که وقتی میگیم برگرد خونه، مساوی میشه با اینکه تخت بیمارستان کم نداشته باشیم. یعنی تخت بیمارستان خالی میمونه. نتیجهش میشه چی؟ آقای رئیس جمهور میگوید تخت بیمارستانی کم نداریم. دروغ اگر حناق بود، روزی 100 دفعه این شیخ فعی رو خفه میکرد. در برابر روایت روحانی از ماجرا، روایت رؤسای بیمارستان ها رو هم داریم. یک نمونهش رئیس بیمارستان خمینی در اردبیل. این آماری هم چی هست؟ این آمار اونایی هستن که ما آزمایش از اونا گرفتیم و مثبتاشون رو دریافت کردیم. آماری که ما بگیم چند نفر واقعا مبتلا به کرونا هستند، این گوشه ای از آن است. یعنی واقعیت اینه. آیا ما همه بیمارا رو تست انجام میدیم؟ خیر. آیا ما همه بیمارا رو با تست تشخیص میدیم؟ الان همه بیمارا رو با تست درمان میکنیم؟ نه. الان بیمارستان ما پره. همین تروما کرونا چی کردیم، همین ساختمان تروما رو پره، کل ظرفیتش فوله، کل ونتیلاتوراش وصله به بیماران بدحاله. بیمارستان ما اونجا خط مقدمه و واقعیت ها هم همونجاست. 24 ساعت گذشته مثلا 290 چند مورد فقط ما مراجعه داشتیم و کادر درمان واقعا الان خسته شدن. الان هم از پزشکامون تست مثبت شدن، پزشک عمومی داریم که افطار شده، از اون ور پرستار داریم چند نفر. فرض کنید مثلا تو آزمایشگاه کسی که همین کار رو انجام میداد خودش مبتلا شده، امروز ایشون با حال بد اومد و بستری کردیم. این آماری که من عرض میکنم به هر حال آمار واقعی یعنی این که چند نفر واقعا کرونا گرفتن. حالا از این چند نفر تست انجام دادیم مثبتاً، چند نفر سی تی اسکن شده. در خود بیمارستان امام خمینی از 2 اسفند تا الان بیش از 1000 مورد سی تی اسکن دارم سند و کاملا مشخصه علائم بالینی. بیش از 1000 مورد واقعا علائم کرونا دارن. پس ما از فاجعه کرونا در ایران در تریبون‌های حکومتی 4 روایت مختلف داریم. یکی روایت رهبرشونه که همون روایت جنی و جادو جنبلی بیولوژیک و یه سری پرت و پلاها توی همین مایه هست. یکی روایت تحریمی کرونا از محمد جواد ظریفه. یکی روایت گل و بلبلی شیخ فری از کرونا است و یکی هم روایت رؤسای بیمارستان‌ها و مقامات محلیشونه. قضاوت این که کدوم یک به واقعیت نزدیک‌تره رو به عهده شما میذاریم. وقت بخیر و خدا نگهدار.